أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. در راستای یاد شدن از پدری صحابه از حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه یاد می شد، از صفات حسنه ایشان یاد می شد. در رابطه با این که به ایشان چه مقامی داده می شد، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به ایشان چه مقامی می دادند روایتی وجود دارند. در زمان مکه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه این سعادت و فضیلت را داشتند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم روزانه یکی دو دفعه به منزل ایشان تشریف می بردند. حضرت عمرو بن عاص فرمودند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ایشان را به عنوان سپاه سالار ذات السلاسل مقرر فرمودند و فرستادند و ایشان می فرمایند من پیش پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمدم، گفتم بین مردم چه کسی برای شما بیشتر عزیز است؟ حضرت محمد صلی الله علیه و سلم فرمودند عایشه. پرسیدم بین مردان؟ فرمودند پدرشان حضرت عایشه. پرسیدم بعد از ایشان چه کسی؟ پیامبر فرمودند سپس حضرت عمر بن خطاب و اسامی چند مرد را هم شمار کردند. حضرت سلمہ بن اکوا بیان می فرمودند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند حضرت ابوبکر رضی الله عنه بین همه مردم افضل و بهتر است به جز آن که کسی پیامبر باشد. حضرت انس بن مالک بیان کردند که حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند از میان امتم مهربان ترین و رحم کننده ترین شخص به امتم حضرت ابوبکر رضی الله عنه هستند. حضرت ابو سعید بیان کردند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند افراد بلند درجه را کسانی که درجه آنها پایین تر است خواهند دید، طوری که شما طلوع شدن ستاره را می‌بینید. یعنی کسانی که درجاتشان از اینان پایین تر است اینان را ببینند. افراد بلند درجه آنقدر بلند درجه خواهند بود که کسانی که درجه پایینی دارند آنها را به گونه‌ای می‌بینند که ستاره‌ای در حال طلوع در آسمان را می‌بینند. در افق آسمان و حضرت ابوبکر و عمر نیز از آنها هستند، یعنی از افراد بلند درجه‌ای که مردم آنها را مثل ستاره‌ای بلند در آسمان می‌بینند و ایشان فرمودند چقدر اینان خوبند. حضرت ابو هریره بیان می‌کنند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند منت کسی بر سر ما نیست و ما معاوضه هر کسی را داده ایم به جز حضرت ابوبکر رضی الله عنه. منت ایشان بر سر ماست و معاوضه آن را خداوند به ایشان در روز قیامت می دهد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در آخرین بیماری خود فرمودند
از میان مردم هیچ کسی نیست که به لحاظ جان و مال بر من از ابوبکر بن ابو قحافه خوبتر و نیکتر رفتار کند. اگر من از میان مردم کسی را خلیل قرار می دادم حتما ابوبکر را خلیل قرار می دادم، اما دوستی اسلام از همه بالاتر است. در این مسجد تمام پنجره ها را از طرف من ببندید به جز پنجره از ابوبکر. این روایت بخاری است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند ابوبکر از من است و من از او. ابوبکر در آخرت و آخرت برادر من است. در سنن ترمذی این روایت آمده است که حضرت انس گفتند که رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در مورد حضرت ابوبکر و حضرت عمر فرمودند این دو سردارند و بهشتی، از نخستین های بزرگان بهشتی و از آخرین به جز از انبیا و رسولان. ای علی به آن دو نگوی. وقت ایشان روایت کردن حضرت علی را از بیان آن من کردند. این را راوی میگوید. از حضرت انس روایت شده است که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به بیرون نزد اصحابشان از مهاجران و انصار تشریف می آوردند و می نشستند. در آنها حضرت ابوبکر و حضرت عمر هم حضور داشتند. هیچ یک از میان آنها چشمانشان را به حضرت محمد صلی الله علیه و سلم نمی انداختند و به جز حضرت ابوبکر و حضرت عمر. آن دو به ایشان نگاه می‌کردند و ایشان صلی الله علیه و سلم به آنها نگاه می‌کردند و آنان به ایشان می‌نگریستند و لبخند می‌زدند و ایشان به آن دو می‌نگریستند و لبخند می‌زدند. از حضرت ابن عمر روایت شده است که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به حضرت ابوبکر فرمودند تو بر حوض یار منی و در غار فرمودن حضرت جبیر بن مطعم بیان کردند که زنی نزد حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آمد و درباره موضوعی با ایشان صحبت کرده. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در آن باره راهنمایی فرمودند. او عرض کرد که ای رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به نظرتان اگر من شما را نیافتم، یعنی اگر پس از شما ضرورتی پیش آمد پس از وفات شما، سپس ایشان فرمودند اگر من را نیافتی به نزد ابوبکر بیا، او نیاز تو را برآورده خواهد کرد. از حضرت ابن عمر روایت شده است که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم روزی به بیرون تشریف آوردند و با حضرت ابوبکر و حضرت عمر به مسجد خود وضو گرفتند. سپس بیرون رفتند و گفتند من به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم پیوند خوردم و امروز کل روز پیش ایشان صلی الله علیه و آله و سلم خواهم ماند. یعنی آنان آن روز را برای خدمت ایشان صلی الله علیه و سلم وقت کردند. آنها گفتند که آنان به مسجد آمدند و در مورد نبی اکرم صلی الله علیه و سلم سوال کردند. مردم گفتند بیرون رفتند و به این سمت رفتند. میگویند که من دنبال پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رفتم. دنبال حضرت محمد صلی الله علیه و سلم میگشتم که ایشان وارد چاله بئر عریس شدند که نزد مسجد قبا بود، یعنی سمت راستشان و دیگری در سمت چپشان و ایشان دستان آن دو را در دست گرفته بودند. حضرت ابو سعید خدری بیان میکنند که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند هر پیامبری دو وزیر از آسمانیان و دو وزیر هم از زمینیان دارد. دو وزیر هم از آسمانیان جبرائیل و میکائیل، دو وزیر هم از زمینیان ابوبکر و عمر. سپس به این دو بشارت بهشت را نیز دادند. سعید بن مسیب گفت حضرت ابو موسی اشعری به من گفتند که آنها در خانه خود وضو گرفتند، سپس بیرون رفتند و گفتند من به رسول خدا صلی الله علیه و سلم پیوند خوردم و امروز کل روز پیش ایشان صلی الله علیه و سلم خواهم ماند. یعنی آنان
آن روز را برای خدمت ایشان صلی الله علیه و سلم وقت کردند. آنها گفتند که آنان به مسجد آمدند و در مورد نبی اکرم صلی الله علیه و سلم سوال کردند. مردم گفتند بینون رفتند و به این سمت رفتند. میگویند که من دنبال پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رفتم، دنبال حضرت محمد صلی الله علیه و سلم میگشتم که ایشان وارد چاله بئر عریض شدند که نزدیک مسجد قبا بود. این اسمش است. داخل شدند. من دم در نشستم و در آن از شاخه های نخل بوده. پس از این که رسول خدا صلی الله علیه و سلم رفت حاجت کردند، وضو گرفتند و من برخاستم و به سوی ایشان صلی الله علیه و سلم رفتم و دیدم که ایشان صلی الله علیه و سلم بر لبه چاه نشستند و از پاشنه های خود پارچه را بال زده بودند و آن را در چاه آویزان کرده بودند، یعنی دو پای خود را از لبه چاه آویزان کرده بودند. من پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم سلام کردم، سپس برگشتم و دم در نشستم. من گفتم که من امروز دربان پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خواهم بود و در این حضرت ابوبکر آمدن و در را هل دادن. من پرسیدم کیست؟ ایشان گفتن ابوبکر. گفتم چند لحظه بی ایستید. سپس من رفتم و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ابوبکر است که منتظر است. ایشان صلی الله علیه و سلم فرمودند بگذارید بیاید و به وی بهشت را بشارت دهید. من آمدم و به حضرت ابوبکر گفتم بیایید داخل و رسول خدا به شما بشارت بهشت را میدهند. حضرت ابوبکر وارد شدند و سمت راست پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با ایشان صلی الله علیه و سلم بر لبه چاه نشستند. ایشان نیز پاهای خود را در چاه آویزان کردند، همانطور که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم انهام کرده بودند و از پاشنه های خود پارچه را برداشتند. سپس من برگشتم و نشستم و من برادرم را گذاشته بودم و آمده بودم که وضو کند و به من ملحق شود. در دلم گفتم که اگر خدا خوب فعلا شخص را بخواهد، منظور برادرشان، آن وقت خودش او را خواهد بود. چی دیدم که شخص در را تکان میدهد. گفتم کیست؟ گفت عمر بن خطاب. گفتم چند لحظه بیستید. بعد من پیش رسول اکرم صلی الله علیه و سلم آمدم و به ایشان سلام دادم و گفتم که عمر بن خطاب اجازه میخواند. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به ایشان اجازه بدهید و بشارت بهشت را بدهید. من آمدم و گفتم بیایید داخل و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به شما بشارت بهشت را دادند. ایشان آمدن و کنار پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بر لبه چاه سمت راست ایشان نشستند و پایی خود را در چاه آویزان کردند. بعد من برگشتم و نشستم. گفتم اگر خدا خوب فلانی را بخواهد او را می آورد. دوباره درباره برادرم فکر کردم. در این حین مردی آمد و شروع به تکان دادن در کرد. من گفتم این کیست؟ گفتن عثمان بن عفان. گفتن صبر کنید. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند به ایشان اجازه ورود بدهید و بشارت بهشت را بدهید. در کنارش این را نیز فرمودند که بشارت بهشت را بدهید. با وجود مصیبت بزرگی که به ایشان میرسد، من پیش ایشان آمدم و گفتم بیایید داخل و رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به شما بشارت بهشت را دادند با وجود مصیبتی که به شما خواهد رسید. ایشان وارد شدند و دیدند که یکی از لبه های چاه پر شده است. پس ایشان طرف دیگر رو به روی رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نشستند. حضرت انس رضی الله عنه بیان می‌کنند که حضرت محمد صلی الله علیه و سلم بر احد رفتن و با شما حضرت ابوبکر و حضرت عمر و حضرت عثمان بودن و آن شروع به لرزش کرد. ایشان صلی الله علیه و سلم فرمودند که بست. من فکر میکنم که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم روی آن پای خود را هم زدن که روی تو هیچ کس نیست، تنها یک پیامبر و یک صدیق و دو شهیدان. حضرت سعید بن زید بیان میکنند که من درباره این 9 نفر گواهی میدهم که آنها بهشتیان و اگر دوباره دهمین نفر نیز زمین را بگویم گناه نکردم. آنها گفتند چگونه؟ ایشان گفتند من با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بر روی کوه حرا بودم. کوه شروع به لرزیدن کرد. روایت اول از بخاری بود و این یکی از ترمذی است و در اینجا درباره کوه حرا گفته شده است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند بایست ای حرا، قطعا یک پیامبر یا صدیق یا شهید بر
روی تو ایستاده‌اند. کسی پرسید آن 10 نفر بهشتی چه کسانی هستند؟ حضرت سعید بن زید گفتند پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ابوبکر، عمر، عثمان، علی، طلحه، زبیر، سعد و عبدالرحمن بن عوف هستند. و پرسیده شد که 10مین نفر کیست؟ گفتند من هستم. در اینجا این را نیز توضیح میدهم که در این روایت درباره 10 صحابه عظیم المرتبت ذکر شده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در زندگی خودشان درباره آنها بشارت بهشت داده بودند. آنها از مقربان پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و مستشارات نیز بودند که در اصطلاح سیرت به آنها عشره مبشره نیز گفته می شود، یعنی آن 10 نفر که به آنها بشارت بهشت داده شده بود. اما این را نیز در نظر داشته باشید که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تنها درباره این 10 نفر بشارت بهشت نداده بودند، بلکه علاوه بر این 10 نفر نیز پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برای تعداد بسیاری زیادی از صحابه و صحابیات نیز بشارت بهشت داده بودند. بنابراین علاوه بر این 10 نفر نام تقریبا نزدیک 50 صحابه و صحابیات دیگر نیز بیان شده است، علاوه بر آن کسانی که در جنگ بدر شرکت کردند که نزدیک 332 نفر بودند و کسانی که در جنگ احد شرکت کردند و کسانی که در بیعت رضوان صلح حدیبیه شرکت کردند برای آنها نیز بشارت بهشت داده شده است. حضرت ابو هریره بیان می‌کنند که رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که از بین شما چه کسی روزه گرفته است؟ حضرت ابوبکر فرمودند که من روزه‌ام. حضرت محمد صلی الله علیه و سلم پرسیدند که از بین شما چه کسی برای تشییع جنازه رفته بود؟ حضرت ابوبکر گفتند من. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند چه کسی از میان شما امروز نیازمندی را اسیر کرده است؟ حضرت ابوبکر رضی الله عنه گفتند من. حضرت محمد صلی الله علیه و سلم فرمودند چه کسی از بین شما امروز به عیادت مریضی رفته است؟ حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنه گفتند من. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند کسی که تمام این موارد در او باشند به بهشت خواهد رفت. منبع این حدیث در ابو مسلم است. حضرت ابو هریره روایت میکنند که حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که جبرائیل نزد من آمد و دست مرا گرفت و دری که از آن امت من وارد بهشت خواهد شد را به من نشان داد. حضرت ابوبکر فرمودند کاش من هم با شما بودم تا من هم آن را می دیدم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند ای ابوبکر تو اولین نفر از امت من خواهی بود که وارد بهشت می شوی. حضرت مسلم عود رضی الله عنه می فرمایند در ادامه این که روزی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در مجلسی نشسته بودند و اصحاب دور ایشان نشسته بودند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شروع به صحبت درباره بهشت کردند که در بهشت چنین خواهد بود و سپس درباره انعام هایی که خداوند تعیین کرده است صحبت کردند. وقتی حضرت ابوبکر رضی الله عنه شنیدند گفتند ای رسول خدا دعا کنید من نیز همراه شما به بهشت بروم. در بعضی از روایات ذکر یک صحابی دیگر بوده می شود و در بعضی روایات اسم حضرت ابوبکر هم می آید. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که امیدوارم که در جنت و مصاحبت مرا داشته باشید. هنگام آن حضرت صلی الله علیه و سلم این فرمودند طبعا در قلب اصحاب دیگر نیز این خیال خطور کرد که ما هم باید در خدمت ایشان صلی الله علیه و سلم برای همین دعا درخواست بکنیم. اول آنها این گمان داشته بودند که کجا این قسمت ما که در جنت مصاحبت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را داشته باشیم. اما هنگام حضرت ابوبکر یا مطابق به بعضی روایات صحابی دیگر به ایشان صلی الله علیه و سلم این درخواست کرد و آن حضرت در حق او دعا کردند. اکنون آنها نمونه‌ای داشتند و آنها متوجه شده بودند که این عمل ناممکن نیست بلکه امکان پذیر است. و یک صحابی دیگر سر پا شد و گفت که یا رسول الله برای من هم دعا کنید که خدا در جنت مرا مصاحبت شما ببخشد. ایشان صلی الله علیه و سلم فرمودند فضل خدا بر شما باد اما کسی که پیشی جسته بود دعا نصیب او گشت. حضرت مسلمات بیان میکنند که باری پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که کسی بیشتر به فلان عبادت تأکید می‌ورزد او در جنت از فلان در وارد می شود و کسی که بیشتر به فلان عبادت مقاومت نمود از فلان در وارد می شود. همچنین ایشان صلی الله علیه و سلم نامهای عبادت مختلف را
بردن و فرمودند که کسانی که به این اعمال حسنه گوناگون بیشتر پافشاری میکند از 7 در جنت خواهند گذشت. حضرت ابوبکر رضی الله عنه نیز در همان مجلس حضور داشتن و عرض کرد که ای رسول خدا، آنها به این سبب از درهای مختلف وارد می شوند چون آنها بر تک تک عبادت تأکید ورزیده باشند. اما یا رسول الله، آیا اگر شخصی بر تمام عبادات ابرام کند با او چطور برخورد می شود؟ ایشان صلی الله علیه و سلم فرمودند او از هر 7 در جنت خواهد گذشت و ای ابوبکر امیدوارم که تو نیز از آنها هستی. این ذکر خیر انشالله در آینده نیز ادامه می‌یابد. اکنون می‌خواهم ذکر خیر چند مرحومین را عنوان بکنم و نماز میتشان را نیز اقامه خواهم کرده. اولین ذکر متعلق به آقای عبدالباسط است. او امیر جماعت احمدی اندونزی بود و در 8 اکتبر 71 سالگی درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. او پسر مولوی عبدالواحد از سوماترا بود و بعد از کسب تحصیلات لیسانس در 21 سالگی در 20 سپتامبر 1972 میلادی در جامعه احمدی ربوه ثبت نام کرد. در آغاز سال 1981 از جامعه احمدی ربوه آسمون شاهد را با موفقیت پشت سر گذراند و در سال 1981 به عنوان مبلغ در کشور خود اندونزی برگشت. در سال 1870 میلادی با مشورت هیئت جماعت احمدی اندونزی قرار شد که برای تبلیغ در تایلند به مبلغ اندونزی با کوالالامپور مالزی فرستاده شود تا او تابعیت مالزی را به دستور بیاورد و به تایلند فرستاده شود. برای انجام این مسئولیت نام او پیشنهاد شد. حضرت خلیفه 4 مسیح رحمه الله با این پیشنهاد موافقت کردند و به تایلند فرستاده شدند. بعداً او به اندونزی برگماشته شد و تا دم مرگ همینجا به سر برد و تا مدت طولانی جهت امیر جماعت احمدی اندونزی خدمت خود را ایفا نمود. او تا مدت 40 سال توفیق خدمت را یافت. از بازماندگان او علاوه بر یک همسر 3 پسر و 2 دختر هستند. همسر او خانم موسلی وادی میگویند که مرحوم بسیار دلسوز اعضای جماعت احمدی بود و جماعت را به هر چیز اولویت میداد. به عنوان همسرش من به صمیمیتی که او داشت و خدمتی که به خاطر جماعت احمدی ایفا نمود معترف هستم. یک برادرزاده او به نام آقای طاهر میگوید راهنمودها که مرحوم از مرکز دریافت میکرد عیناً مداومت آن را میپرداخت. باری او گفت که من برای ملاقات با خانواده خود قصد مالزی را داشتم. برای آن بلیط هواپیما را نیز خریداری کرده بودم، اما بعد از 1 هفته وقتی من با او ملاقات کردم ازش پرسیدم چرا به مالزی نرفتید؟ او گفت که چون از طرف مرکز اجازه نیافتم، بنابراین به آهنگ مسافرت ترک کردم. با این که بلیط هواپیما را خرید کرده بودم اما به آن هم پرواز نکرد. یک مسئول جماعت که همکار او بود میگوید که با ملاطفت با ما روش کار را یاد میداد و میفهماند با این که امیر جماعت بود اما جماعت هیچ منفعت را نمیخواست و هر آسایشی که از طرف جماعت مییافت از آن با تهیه به خاطر استفاده میکرد. او به سادگی ترجیح میداد در ساعت کاری از کارمندان دولتی مینشست و نامه ها را بررسی کرده پاسخ آن را می نویسند. مرحوم به احترام مبلغین قائل بود و از علم دقیق وسیع بهره ور بود. هنگامی در مورد امری تصمیم گرفت از هیئت جماعت مشورت میخواست. او آدم باوقار اما مملو از فروتن بود. مرحوم مردم امیز بود و با هر بزرگ و کوچیک با خوش اخلاقی رفتار میکرد. به خلافت خیلی علاقه‌مند بود و به ما تأکید میکرد که هنگامی خلیفه وقت دستور میدهد باید از نظرهای خود منصرف شوید و بلا درنگ دستور او اجرا کنید. مرحوم به نظام جماعت اولویت میداد و به اموال و دارایی جماعت احمدیه به دقت مراقبت میکرد و به هیچ نوع خلافکاری به شدت عکس العمل را نشان میداد. متوفی اغلب پیش از کارمندان دیگر به اداره می رسید. اگر به دلیلی نتوانست که سر وقت به اداره برسد یا مرخصی بگیرد به کارمندان مطلع می کرد، بلکه اگر او برای انجام کاری خواه برای مدت کوتاه از اداره بیرون برفت کارمندان را از آن نیز مطلع می ساخت. گزارشات و نامه ها را خیلی محتاطانه بررسی می کرد. تمام امور را تحت نظر می داشت و برای انجام کار
فوری در شب تا دیر در اداره مشغول کار می‌ماند. اعضای جماعت آنجا میگویند که هنگامی برای ملاقات با اعضای جماعت میرفت همیشه برای بچه ها هدایه میبرد. مدام با لطف و مهربانی برخورد میکرد. او رهبری بود که پیوسته برای خوشحالی دیگران تکاپو و بسیار تلاش میکرد و او برای ما یعنی احمدی های اندونزی حکم پدر روحانی را داشت. او به نظام جماعت و روایات آن را اولویت میداد و یک امیر باید از همین ویژگی‌های برخوردار باشد. وقتی از کسی عصبانی میشد با وجود این عزت و ناموس او را ملحوظ می داشت، نه اینکه در عصبانیت هر چی را که خواست گفت و هنگام سرزنش جنبه اصلاح را در نظر می داشت. هیچ نوع عداوت و کینه را نمی داشت بلکه هدفش اصلاح بود. سپس می افزاید که بسیاری احمدی های اینجا در امور جماعتی و ملکی ازش راهنمایی می خواستند. او زحمات زیادی کشید و مهر و عطوفت مراقب اعضای جماعت اندونزی ماند. با اینکه از یک سال گذشته مریض بود، او در جلسه های جماعت شرکت میکرد و برای بازدید میرفت و وظایفی که از طرف جماعت محول میشدن از انجام آنها هیچ مساهمه نفرزید. آقای محمود وردی که عضو بخش اندونزی در لندن است میگویند که بعضی از جنبه های طبع او خیلی ممتاز هستند و از همه نمایان‌تر وسعت علمی اوست. مرد علم دوست بود، مدام اشتیاق کسب علم را می داشت. در مورد موضوعات مختلف اطلاعات خیلی زیاد می داشت. هر موضوعی که بابت آن سخن می رود راجع به آن سخن مبسوط می گفت. علاوه بر کتب جماعت احمدیه بر دانش عمومی هم تسلط داشت. مرتب روزنامه ها را می خواند، اخبار ملی و بین المللی را نیز می خواند، هرچند که در زبان اندونزی می باشند یا انگلیسی. سخنرانی او زیاد طولانی نمی بود بلکه همیشه سخنرانی جامع و کوتاه را ارائه می‌داد و منظور خود را در الفاظ ساده به مردم می‌فهماند. مردم از اتمام اقشار جامع می‌توانستند که به راحتی منظور او را بفهمند. سپس او می‌افزاید که لباس هر روزه او خیلی ساده می بود و اما مرد باوقار بود. از تشریفات و خودآرایی بیزار بود. مردم از تمام اقشار جامعه می توانند به راحتی با او حرف بزنند، اما همیشه مراقب عزت و مرتبه و اکرام آنها بودند. یک مربی جماعت در اندونزی به نام فضل عمر فاروق است و او استاد جامعه احمدی نیز است. وی میگویند که از ایام طفلی در مصاحبت او می بودم. هنگام جماعت احمدی اندونزی دچار معضلات می بود. او با صبر و شکیبایی و زحمت به اعضای جماعت تشویق می کرد، به آنها برای صبر دعا تاکید می کرد. هرگاه که دست برای دعا دراز می کرد با خشوع و خضوع مناجات می کرد. برای خواندن نماز سر وقت به مسجد می رفت. خیلی مواظب واقفین زندگی می بود. هرگاه که مربی جماعت عازم میدان عمل می شد، او بهش هدیه ای را می داد. آقای سیف الله مبارک استاد جامعه میگویند مولانا عبدالباسط برای واقفین زندگی یک الگوی عالی بود. مرتب در هر برنامه جماعت احمدی شرکت میکرد. به هر یک از با ملاطفت و احترام صحبت میکرد. هر مجلسی که او برای بازدید به آنجا میرفت از قدوم او برک میزد. او متبسم بود. آقای سیف الله میگویند که وقتی من در جامعه احمدی آموزش میدیدم، او بعد از نماز مغرب با ما می نشست و از ما حال و احوال ما می پرسید و صحبت می کرد. علاوه بر این یک مربی جماعت به نام آقای نورالدین است. او نیز همین حرف را نوشت که چنین امیری بود که به دیگران نمونه خود را می نشانید. در 2018 او سنگ بنای مسجد ما را نهاد. در آن زمان ما 60 میلیون داشتیم. ارز روپیه اندونزی خیلی کم است، لذا پول شماری آنجا به راحتی به میلیون و بیلیون میرسد. از این لحاظ او میگوید که ما 60 میلیون روپیه داشتیم، در حالی که برای ساخت و ساعت مسجد به 1500 میلیون نیاز داشتیم. مرحوم به ما این توصیه کرد که برای تأسیس مسجد هر چقدر بودجه داشته باشیم باید استفاده از همان اندازه بودجه بنای مسجد را شروع می‌کنیم. اما بعد از این منظره‌ای را که می‌بینیم که خدا چطور به کمک ما می‌رسد نباید بترسید.
اگر شما نیاز به 1500 میلیون داشتید، از آن 6 میلیون در تحویل دارید، باید کار سخت و ساز را شروع کنید. او میگوید که ما حتی 1/100 آن پول را هم نداشتیم، بلکه 3 یا 4% پول را تحویل داشتیم. آقای امیر این توصیه کرد و از جیب خود کیف پول را در آورد و برای مسجد مقداری از پول به ما داد. از همینجا احباب جماعت نیز در فداکاری از همدیگر پیشی می جستند. حتی در طی 2 سال 80% مسجد به تکمیل رسید. بعد از آن دوران پاندمی فرا رسید و در مدت مردم کاهش یافتند. بنابراین کار بنای مسجد متوقف گشت. او میگوید که به سبب این وضعیت ما بار دیگر در خدمت او رفتیم و بهش گفتیم که قصد داریم که بنای مسجد را به تکمیل برسانیم و تقریبا نیاز به 150 میلیون روپیه داریم. ما امید داشتیم که مرکز به کمک ما میرسد، اما آقای امیر گفت که مرکز هیچ نوع کمک نمی کند. شما می توانید بدون اینکه از کسی تقاضا کنید این مبلغ را جمع کنید. او از ما پرسید که تعداد اعضای محله شما چند است. من گفتم که 160 نفر هستیم. همین که این حرف را شنید و برای خوشحالی گفت که باید به هر یک نفر بگوید که 10 میلیون روپیه دهد. اینطور مبلغ مورد نیاز شما می تواند میسر شود. حضور انور افزودند که در واحد پول اینجا قرار بود که هر نفر باید مبلغ 100 پوند را بدهد. میگویند در اوایل باور نداشتم که این کار به این راحتی انجام گیرد، اما زمانی که مطابق با نصیحتش شروع به عمل کردیم، خداوند متعال در دل اعضای جماعت را به این سوگ داد که برای ساختن مسجد بهترین اموال خودش را تقدیم کنند. سپس آقای امیر از جیب خود مبلغ هنگفتی در آورد و پیشکش نمود. پس از آن در ظرف 3 سال در ماه فوریه کار ساخت مسجد به پایان رسید. علاوه بر این وی نه تنها با خودی ها بلکه با بیگانگان نیز روابط حسنه داشت. آقای لقمان حکیم سیف الدین وزیر اسبق امور دینی که احمدی نیست میگوید من مرحوم را شخصیتی ممتاز به سطح ملی میدانم که همواره انسانیت را مقدم می داشت. هر جایی که میرفت بر این نکته تاکید داشت که چطور می توانیم احترام به هم نوعان و بردباری و تحمل و رعایت حق دیگر را تأمین دهیم. می گفت که به نظرم این امور فقط وظیفه احمدی ها نیست بلکه وظیفه تمام مردم اندونزی است. اکنون نه تنها احمدی ها بلکه تمام مردم اندونزی باید بکوشند که از الگویش پیروی بکنند و به نصیحت هایش عمل بکنند و تمام اختلاف و تفاوت هایی را که با هم دارند و موجب نفرت پراکنی و حتی که همدیگر می گردد مرتفع سازند. سفیر تونس در اندونزی آقای ظهیر می نویسند از آقای امیر یاد گرفتم که چطور به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و اهل بیت و علما عشق بورزیم و مطابق با تعالیم آن حضرت عمل بکنیم. اگرچه به احمدی ها ظلم و ستم نمودن، بد و ناسزا گفتن و رفتار ناعادلانه ورزیدن، اما باز آقای امیر فقط این را به ما تعلیم داد که در هر حال باید با اخلاص و وفاداری به دین و کشور و انسانیت خدمت بکنیم، زیرا باور احمدی های تمام جهان این است که عشق به همه، نفرت از هیچ کس. در اندونزی به احمدی ها بسیار ظلم و ستم روا می داشتند و آن زمان را با تحمل و بردباری فوق‌العاده سپری می نمود و به نحو بسیار خوبی احمدی ها را مدیریت نمود. باری وی در ادامه می گوید شهادت می دهم که آقای امیر عالمی حبیب خدا شخصی ساده زیست و خوش رفتار بود. رهبر یک نهاد ملی خانم نیا شریف الدین می نویسند نحوه گفتارش بسیار تاثیرگذار بود، مؤدبانه و با نرمش صحبت می کرد و در آن میهن دوستی آشکار می بود. گویا سخنانش عشق به همه، نفرت از هیچ کس پیدا بود. شهادت می دهم که آقای مرحوم بسیار آدم شریفی بود و رهبری بود که با همگی همواره از روی ایمان خود و با عشق صحبت می کرد. آقای معراج الدین شاهد می نویسند به عنوان امیر در دوران خدمتش جماعت احمدی اندونزی با مخالفت شدیدی مواجه شده بود و در چندین نکته به احمدی حمله کرده بودند، اما وی با شجاعت و تمانینی این شرایط را گذراند. مسئولان دولتی هم به او احترام می‌گذاشتند و آن به سبب روابط نیکویش بود. مدیر جامعه احمدی اندونزی آقای اوسو می نویسند آقای امیر عاشق خلافت بود. به سبب همسایه بودن اغلب برای نماز با هم به مسجد می رفتیم. هرگاه به سفر می رفت به من به طور حتم خبر می داد که
به بازدید از کدام جماعت ها می رود و به من نیز توصیه می کرد که از جماعت ها بازدید کنم. به جامعه احمدی توجه خاصی داشت. به عنوان عضو هیئت علمی جامعه احمدی هرگاه با دانشجویان مصاحبه می کرد به آنها توصیه می کرد که قرار است مبلغ و داعیه باشی، لذا از هر لحاظ باید سعی کنید الگو باشید و به من نیز این توصیه را می کرد. نسبت به دانشجویان به طور مشخص می گفت که فلان دانشجو این مشکل دارد، سعی کنید به او کمک کنید. به عبارت دیگر علاقه شخصی به دانشجویان جامعه احمدی داشت. مربی جماعت احمدی آمریکا آقای ارشاد ملحی میگویند در جامعه احمدی من هم کلاسی و هم متاکی آقای باسط بودم و وی را از نزدیک مشاهده نمودم. بسیار سرنگ و باهوش و خوش رفتار و خوش برخورد بود و طبع شادی داشت. بازیکن بسیار ورزیده بدمینتون بود. در ربه همواره بازی را می برد و برایم تعریف کرد که وقتی می خواست از اندونزی به جامعه احمدی ربه بیاید، شرکتی به وی پیشنهاد بسیار چشمگیری برای بازی بدمینتون داده بود. آنگاه پدرش مولانا عبدالواحد بسیار نگران شد که مبادا عبدالباسط به طمع این پیشنهاد قصد رفتن به جامعه احمدی را ترک بکند. وی تعریف کرد که وقتی من این نگرانی پدرم را احساس کردم، به ایشان این قول دادم که نگران نباشید، من به خاطر سود دنیا هرگز دین را رها نخواهم کرد و آن پیشنهاد را رد کرد. تمام حیاتش گواست که وی این قول را به خوبی وفا نمود و همواره دین را بر دنیا اولویت داد. عاشق و فداکار خلافت بود. از زمان دانشجویی به حضرت خلیفه سوم رحمه الله تعالی بسیار نزدیک بود. میگوید ما به او اغلب میگفتیم که تو عزیز و دردانه حضرت خلیفه سوم هستید. این گونه وی در دوران هر خلیفه بسیار اخلاص و وفاداری را از خود نشان داد. خداوند متعال با او به رحم و آمرزش برخورد نماید و درجاتش را رفیع سازد و مبلغان و کارکنان همچون او بازم به جماعت احمدی عطا کند. من همیشه او را بسیار مطیع و متواضع دیدم. خداوند متعال جای خالی این قبیل رفتگان را پر نماید. مربیان و مبلغان اندونزی به طور خاص و مربیان دیگر جهان به طور عموم باید نمونه و الگویش را مد نظر داشته باشند. این سخنان قدیمی نیست. در روزگار امروز اینچنین مردم بودند که دین را بر دنیا مقدم داشتند و حق وقف حیات را به جای آوردند. ذکر خیر بعدی متعلق به خانم زینب رمضان همسر یوسف عثمان کمباله مربی جماعت تنزانیا است و در سن 70 سالگی در ایام گذشته درگذشته است. انا لله و انا الیه راجعون. شوهرش آقای یوسف عثمان تعریف میکنند همسرم بسیار خانم نیکوکار و مخلص بود و در هر برنامه جماعت شرکت میکرد. با همسایه ها روابط حسن برقرار میکرد. از فقیران و مستمندان مراقبت میکرد. به مربیان بسیار خدمت می‌نمود و احترام میگذاشت. در اعانه پردازی هم واره پیش قدم بود. هر جایی که خدمت کردم و در آنجا برای انجام کارهای جماعت همیشه پیش تاز بود. با تمام احمدی ها بسیار مخلصانه رفتار میکرد. از 2.5 سال گذشته از بیماری سرطان رنج می‌برد. برای درمان به بهترین پزشکان مراجعه کردیم اما تقدیر خدا چرپید و چند روز پیش درگذشت. وی در ادامه می‌نویسد برای نماز میتش حدود 1000 نفر از تپورا و مناطق مختلف جمع شده بودند و خویشاوندان غیر احمدی هم در نماز میتش شرکت نمودند. وی 3 دختر و 3 پسر دارد که اکنون همه متأهلند. خداوند متعال با او به رحمت و مغفرت برخورد نماید. ذکر خیر بعدی متعلق به خانم حلیمه بیگم همسر آقای شیخ عبدالقادر درویش قادیان است که در ماه گذشته فوت کرد. انا لله و انا الیه راجعون. مرحومه پایبند به نماز و روزه و خانم بسیار صبور و شکور و متواضع و خوش رفتار بود. تلاش فراوان می‌کرد که بچه ها را پایبند به نماز و تلاوت قرآن شریف بسازد. مادامی که قدرت داشت به کودکان قادیان قرآن شریف تعلیم میداد. به خلافت بسیار عشق می‌ورزید و به هر فراخوان خلیفه وقت لبیک میگفت. دوران درویشی را با شکیبایی و صبوری گذراند و با وجود فقر هیچگاه اجازه نداد که سایلی دست خالی از پیشش برود.
آره، مرحوم به دلیل نزدیک بودن به دارالمسیح در ایام جلسه سالانه پر از مهمانان میشد و از آنها بسیار با خوشرویی استقبال و پذیرایی میکرد. مرحوم عضو نظام وصیت بود. پسرش آقای شیخ ناصر وحید به عنوان مدیر قائم مقام بیمارستان نور قادیان توفیق خدمت می‌یابد. وی 3 دختر دارد که همگی خارج از کشور ساکنند. خداوند متعال با او به رحمت و مغفرت برخورد کند. ذکر خیر بعدی متعلق به خانم میل انیسه اپیسایی از کریباس است. رخدادهای زندگیش و علل خصوص قصه بیتش بسیار شگفت انگیز است. وی بسیار خانم مخلص و وفادار بود و در ایام گذشته فوت کرد. انا لله و انا الیه راجعون. 73 سال داشت. آقای خواجه فایز مربی کریباس تعریف میکنند که خانم میل انیسه ایپیسایی اولین زن مسلمان و احمدی جماعت کریباس بود. چطوری که نسخه قرآن شریف به او در آن گوشه دنیا رسید، جایی که کتاب‌های اسلامی به سختی در آنجا مهیا می‌شد. به هر حال وی پس از دریافت این نسخه شروع به خواندن کرد. چون همراه متن ترجمه نیست بود، لذا وی آن کرد تحت تاثیر قرآن شریف قرار گرفت که قلباً ایمان آورد و حجاب کردن گرفت. زمانی که اولین مبلغ جماعت ما آقای حافظ جبرائیل سید مرحوم به کریباس تشریف آورد و از مردم پرسید آیا در اینجا کسی هست که مسلمان باشد؟ آنگاه همه به خانم میل انیسه اپیسایی اشاره کردند که در تمام کشور تنها یک زن است که مسلمان است. چقدر لطف و فضل خدای تعالی شامل حال خانم میل انیسه اپیسایی است که وقتی وی در دل خود اسلام آورد، در ظرف 1 سال به دستور از خلیفه 4 رحمه الله مبلغ جماعت به آنجا میرسد. این خانم شجاع و جوان قبل رسیدن به این مبلغ به خاندان و دوستان خود شروع به تبلیغ اسلام کرده. بدین دلیل در این کشور کوچک که جمعیتش 100,000 نفر بود مشهور شد که زنی مسلمان شده است. پس وقتی مبلغ جماعت حافظ جبرائیل سید مرحوم به کشور کریباس رسید، خداوند متعال از قبل برای او یک سلطان نصیر آماده کرده بود که جماعت احمدی را تبلیغ می کرده. وی به سبب تنها مسلمان بودن و حجاب گرفتن و تبلیغ کردن اسلام به مردم مشهور و معروف بود. پس از رسیدن مبلغ جماعت خانم میل انیسه بیعت کرد و به جماعت احمدیه ملحق شد و برای سکونت و تسهیلات لازم جهت مبلغ جماعت تدارک دید و سپس به تبلیغ مشغول شد. چندین نفر در نتیجه تبلیغش به جماعت ملحق شدند و عاشق جماعت بود و به مربیان جماعت بسیار احترام گذاشت. با وجود مخالفت شدید مردم ایمانش ضعیف نشد. هر جایی که میرفت با حجاب میرفت. پس اینطور لباسش هم وسیله تبلیغ بود. علی‌رغم این که مردم وی را مسخره میکردند و گاهی فحش و آزار هم میدادند، وی هیچگاه ایمان و حجاب خود را از کنار نگذاشت و اینطور این نمونه عالی از خود به یادگار گذاشت که حجاب به خاطر خداست، پس چرا به حرفای مردم اعتنا کنم. در اوایل وقتی در دل خود به اسلام گرویده بود، خواندن نماز بلد نبود، پس بدون سجده شروع به عبادت کرد. چون پدرش وی را در حال عبادت بر روش جدید دید، بسیار خشمگین شد و تهدیدش کرد که قرآن شریف را پاره پاره می کند. آنگاه در پاسخ وی به پدر خود گفت در آن صورت آن صفات تورات را هم پاره کنید که در آن خبر سجده کردن حضرت عیسی در برابر خدا داده شده است. وی با شجاعت کامل بر باور خود پا برجا ماند. سپس با آمدن مبلغ جماعت اول خودش نماز خواندن را یاد گرفت و سپس به دیگران تعلیم داد. در آن گوشه دنیا همگی اسلام را به دیده تحقیر نفرت می دیدند. آنگاه این مجاهد بدون هیچ ترس و وحشت برای همگی تعلیم اسلام را عنوان می کرد. جز خدا از هیچ کسی نمی ترسید و به سبب این ویژگیش بسیاری از مردم و سیاستمداران
از او مرعوب شده بودند. این رعب و قدرت ایمانیش آنچنان سیاستمداران را تحت تاثیر قرار دادند که آنان در ثبت جماعت احمدیه در این کشور بسیار همکاری نمودند، در حالی که در اوایل این کار ثبت به دلیل مخالفت مردم انجام میپذیرفت. چند نفر که مخالف اسلام بودند به سبب رعب و هیبتش در حضورش نمی توانستند حرفی خلاف اسلام بزند. وی خانه خود را همواره باز می گذاشت تا مردم بیایند و هر سوالی که داشته باشند بپرسند. در منزل خود به همه توصیه میکرد که پایبند به نماز باشند. مدتی طولانی خانه‌اش را مرکز نماز قرار داده بود. پسرش احمد اپیسایی وقتی جوان شد وی را وقف نمود و به جامعه احمدی غنا فرستاد. مردم سعی کردند وی را قانع کنند که از این کار دست بردارد، چون آنجا وی را می‌کشند، اما وی با افتخار پسر خود را به آنجا فرستاد. اما تقدیر خدا این گونه رقم خورد که پسرش از مالاریا بیمار شد و آنجا درگذشت. آنگاه همین مردم دوباره آمدند و گفتم دیدی اسلام دین دروغین است، به همین دلیل پسرت مرده است. اما خانم میل انیسه اپیسایی به سخنانش هیچ اعتنایی نکرد و به اسلام ثابت قدم ماند و به خاطر اسلام به شدت و حدت بیشتری فعال شد. نه ایمانش ضعیف شد و نه حجابش کم شد. فرزندان دیگرش هم به اسلام ثابت قدم ماندند. وی 3 دختر و 1 پسر به یادگار گذاشته است. خداوند متعال به آنها صبر و شکیبایی عطا کند و توفیق دهد که همچون مادر خود به اسلام و احمدیه خدمت کنند. خداوند متعال به بسط کاشته شده توسط او برکت بدهد و طبق آرزویش که آن جزیره کوچک به آغوش احمدیه قرار بگیرد. خداوند متعال از این قبیل خانم‌های نترس و نمونه و مؤمن و تبلیغ کننده بیشتر نیست به جماعت احمدی عطا کند. این چنین مادرهای دیگر نیز عطا کند که بیشتر از مبلغان حق که تبلیغ را به جای آوردند. خداوند متعال با او به رحمت و مغفرت مرخود نماید و درجاتش را رفیع سازد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله